This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. Part 3. بخش 3. کتابم. کتابم. کتاب من. کتاب من. کتابت. کتابت. کتاب تو. کتاب تو. کتابش. کتابش. کتاب او. کتاب او. کتابمان. کتابمان. کتاب ما. کتاب ما. کتابتان. کتابتان. کتاب شما. کتاب شما. کتابشان. کتابشان. کتاب ایشان. کتاب ایشان. تمرین 35. Exercise 35. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. پدرم. پدرم. پدر من. پدر من. ابرویت. ابرویت. ابروت. ابروت. ابروی تو. ابروی تو. بچه‌اش. بچه‌اش. بچه‌ش. بچه‌ش. گلابیمان. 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 گلابیمون. گلابیمون. پایمان. پایمان. پامون. پامون. دستهایتان. دستهایتان. دستاتون. دستاتون. رادیویشان. رادیویشان. رادیوشون. رادیوشون. دانشجویتان. دانشجویتان. دانشجوی جوانتان. دانشجوی جوانتان. اسب سفید زیبایم. اسب سفید زیبایم. پنجره اتاقمان. پنجره اتاقمان. لباسهای کثیف و کهنه‌ات. لباسای کثیف و کهنه.